دوستای گرامی امید است که صحت عافیت داشته باشین. روز گذشته تا صفحه فکر کنم تامی پروپرتی چند بود اینجا، پروپرتی 5 کار کردیم. امروز از پروپرتی 6 ادامه میدیم. پروپرتی 6 H problems یا چی میگن سوالات سنی هسته که در اینجا میگم someone who is X years old اگر X ساله باشه after T years he or she will be X plus T X جمع T سنش میشه. اگر امروز X ساله باشه معلوم دار است T سال به بعد T سال میگذره سن جدیدش X جمع T میشه. اگر فعلا 5 ساله باشه 4 سال به بعد چی میشه؟ 5 جمع 4 9 ساله میشه. اینه به شکل. اینطور اگر باشه T years ago اگر به اندازه T سال قبل باشه T سال قبل سرچپه T سال قبل پس چی میشه؟ X منفی T قبل. خب ایره هم این شکل نوشته میکنیم. اگر 5 ساله باشه چند سال قبل؟ مثال 4 سال قبل باشه 1 ساله میشه. 1 ساله بوده نمیشه، 1 ساله بوده. خب نظر به اینا را حل میکنیم. خب H problems چی است؟ اولین سوال ما در اصل مثل که در اول از این problems هم گفتیم و در اینجا اصل تکنیک چی است؟ ترجمه افاده های نوشتاری به افاده های ریاضیکی است. این میقدر Kamal is 10 years old. Kamal is 10 years old when Ahmed is 40 years old. خب کمال داریم و احمد داریم. کمال 10 ساله بود در وقت احمد هم 40 ساله است. How many years later will Ahmed's age be twice the Kamal's age? چند سال بعد، مثال فعلا سن از اینا به این شکل باشه 30 سال به بعد باشه 30 سال بعد. خیلی 30 سال بعد 10 جمع تی یم چی میشه؟ 40 جمع تی میشه. اما در اینجا میگه که سن how many years later یعنی بعد will Ahmed's age be twice the Kamal's. خیلی 40 جمع تی ما مساوی به 2 برابر سن کمال میشه، یعنی 2 برابر 10 جمع تی میشه. خب بسیار خوب. از اینجا خیلی تی رو ما میتونیم پیدا کرده. یعنی یک معادله ریاضیکی خود به خود جور شد. یعنی چی است؟ 40 جمع تی مساوی است به 2 ضرب تی ده 20 جمع 2 تی. تی رو به اون طرف انتقال بدیم 20 هم به این طرف انتقال بدیم 20 مساوی است به تی میشه. 20 مساوی است به تی. اینه به این شکل. When Aisha was 10 years old زمانی که عایشه 10 ساله باشه Swat had 6 years to be burned. زمانی که عایشه when Aisha was 10 years old زمانی که عایشه 10 ساله بود Swat had 6 years to burn. سوات میگه 6 سال مانده بود که متولد شود. How many years later will Aisha's age be 3 times the Swat's age? بعد از چند سال میگه سن عایشه 3 برابر سن سوات میشه میگه. خب خیلی طور باشه اینی طور یک کار کنیم. کی هسته؟ سوات همراه عایشه هسته. اینا را یکم متفاوت‌تر نوشته کنیم این دفعه. عایشه و سوات. عایشه سوات 6 سال به تولد شدنش مانده بود که اگر زمانی که به دنیا آمد 0 ساله حساب کنیم قبل از او 6 سال قبلش 6 سال قبل ایم 10 ساله بود 6 سال بعد چی میشه؟ ای 16 ساله میشه. خب how many years later اما ما نظر به 0 سالگیش نباید پیش بریم چرا که اینا هم نظر به 0 سالگی پیش نمیرن. اینجا گفته که how many years later چند سال بعد از امو 6 سال پیش دیگه چند سال بعد. خیلی منفی 6 جمع تی سال میگیرم 10 جمع تی how many years later will the Aisha's age be 3 times the Swat age?
اینا رو جایشان اشتباه نوشته کردیم. نامایشان عایشه و عایشه خود 6 ساله نیست، سوات است و عایشه اینی میشه. حالا صحیح شد. سن عایشه میگه 3 برابر سن سوات است. منفی 6 جمع تی. خیلی از اینجا چند میشه؟ 10 جمع تی مساوی است به منفی 6 ضرب 3 چند میشه؟ منفی 18 جمع 3 تی. تی رو به اون طرف انتقال بتیم، 18 رو به این طرف انتقال بتیم، میشه 28 مساوی است به 2 تی. تی مساوی است به چند میشه؟ 14 میشه. تی مساوی است به 14. آمدیم به بعدیش. مراد is 42 years old and John is 36 years old. How many years later will the sum of their ages be 14 times the difference between their ages? مراد 42 ساله است میگه. جان 36 ساله است. How many years later will the sum of their ages be 14 times the difference between their ages? میگه چند سال بعد مجموع سنین از اینا 14 برابر تفاوت سنینش میشه. میگه خب ببینین تفاوت سنین هم اینجا باید بگیم که تفاوت سنین دو نفر هر قدر سن بالا بره پایین بره هیچ تفاوتی نداره، یعنی تغییر نمیکنه، همیشه یکسان است. مثال فرض کنین یک نفر است 5 ساله، دیگهش است 10 ساله. 5 سال بعد هم 5 سال بعد ای 10 ساله میشه، ای 15 ساله میشه. بازم تفاوت سنین از اینا چند است؟ 5 است. 5 یعنی تفاوت سنین هر قدر سن بالا رفتن میگیره هیچ تغییری نمیایه. با خاطر تفاوت سن امیال بین 42 36 هر چندی که باشه هر قدر سال 10 سال 15 سال بعد هم امو چیز است. خیلی how many years 42 جمع تی میگم و دیگهش هم 36 جمع تی. 30 سال بعد سن ازی 42 جمع تی شد، سن دیگهش هم 36 جمع تی. مجموع سنین هر دویشان خب بسیار خوب 14 برابر تفاوت سنینشان که تفاوت سنین امروزیشان رو بگیرم هم کفایت میکنه. خب 14 ضرب 42 منفی 36 چند میشه؟ 6. 14 ضرب 6 36 جمع 42 چند میشه؟ 6 جمع 78 جمع 2 تی. 2 تی مساوی است به چند است؟ 2 تی مساوی است به 6 4 6 4 24. 2 ماسل 6 1 6 و 6 4 24. 2 ماسل 6 1 6 و 2 84 منفی 78. 2 تی مساوی است به از 14 که 8 بره 6. خیلی تی مساوی است به چند است؟ 3. تی مساوی است به 3. اینه به این شکل شد. عایشه and Duygu's ages are integers. خب سنین عایشه و دویگو میگه اعداد تام هستن. If multiplication of Aisha and Duygu's age is 13. اگر ضرب سن عایشه حاصل ضرب سن عایشه و دویگو 13 باشه what is the difference between their ages؟ پس تفاوت از اینا چند است میگه. خب معلوم داره است در اینجا اصل موضوع در سر از 13 است. چرا؟ عایشه ضرب دویگو مساوی است به 13. خب اینجا چی معنی میته؟ چون 13 قابل تجزیه نیست، عدد اولی است. یک رسنش 13 است، دیگه رسنش 1 است حتما. خیلی از اینجا ای مساوی است به 13 و دیگهش هم دی مساوی است به 1 باشه. تفاوت سنین از هر دو چند میشه؟ 13 منفی 1 مساوی است به 12. 13 منفی 1 12. این به این شکل. The ratio of Oya's age to Ahmad's age is 22/3. Oya over Ahmad is 2/3. If 3 years later this ratio becomes 5/7. بعد از 3 سال اینمی نسبت 5/7 شوه میگه. What is the sum of their ages today؟ پس مجموع سنین از اینا امروز چند هستن؟ خب چند سال بعد؟ 3 سال بعد. اویا جمع 3 بر احمد جمع 3 مساوی است به چند است؟ 5/7 است. خب از اینجا نظر به این چی را باید پیدا کنیم؟ اویا سن فعلی اویا و سن فعلی احمد باید پیدا کنیم. بسیار آسان. چیکار میکنیم؟ اینا را
همه از اینا را به یک مجهول تبدیلش میکنیم. این از اینجا از این نسبت ما به یک مجهول تبدیل میکنیم. اویا 2K باشه سنش، احمدم سنش 3K باشه. خیلی اینجا را از جنس K نوشته میتونم. 2K جمع 3 بر 3K جمع 3 مساوی است به 5 بر 7. طرفین واسطه این کنیم. 7 2 14K جمع 7 3 21 مساوی است به 5 3 15K جمع 5 3 15. خب 14K به این طرف 15 به این طرف K مساوی است به چند است؟ از 21 که 15 بره چند است؟ K مساوی است به 6 است. K 6 شد. مجموع سنین از اینا امروز چند است؟ 2K جمع 3K چند میشه؟ 5K. 5K مساوی است به 5 6 30. مجموع سنین نشان امروز 30 است. اینه به این شکل. خب آمدیم به سوال هفتم. property 7. چی میگه؟ the difference between two people's age never change. امو چیز را که پیشتر گفتیم، تفاوت سنین هیچ وقت تغییر نمیکنه. امی از یک ساله تا به هر چندی که هسته هیچ تغییر نمیکنه. اگر امروزم تفاوت سنینش 5 باشه فردام 5 خواهد بود، 10 سال بعدم 5 خواهد بود، هیچ فرق نمیکنه. The ratio of two people's age change as their ages change. نسبت سنین همیشه تغییر میکنه با بالا رفتن سنین. اینه بسیار ساده مثالش. اینه ببینین بعد از 3 سال تفاوتشان نسبت هایشان تغییر کرد. اولا 2 بر 3 بود اما نسبت تغییر میکنه. چی است؟ تفاوت سنین تغییر نمیکنه، همیشه یکسان است. آمدیم خیلی طور باشه سوال اول ده اینجا. سوال اول ما چی میگه؟ Sila is 32 years old today. If Sila will be 40 years old when Oya reaches Sila's age, what is the Oya's age today? wow. چی میگه؟ میگه سیلا امروز چند ساله است؟ 32 ساله. خب if Sila will be 40 years old، سیلا 40 ساله شوه. If Sila will be 40 years old when Oya reaches Sila's age، اویا به سن سیلا برسه یعنی 32 ساله شوه. سیلا میگه سیلا 40 ساله، زمانی که سیلا 40 ساله شوه دو وقت سن اویا به سن سیلا میرسه یعنی ده 32 سالگی میرسه. What is the Oya's age today؟ خیلی تفاوت سنین از چه وقت چند سال بعد 40 ساله میشه؟ 8 سال بعد. خیلی 8 سال پیش ایچ میشه؟ 24 میشه دیگه. 24 اینو بیشه. ایکی کارت the age باشین امی قسمت رو پاک کنیم یکمی. The age difference between two siblings is 4. بین دو برادرها یا دو خواهرها تفاوت سنینشان 4 است. A منفی B 4. When the older sibling was at the current age of the younger sibling, the age of older sibling is 3 times the age of younger sibling. Wow. خب این A B به این شکل نوشته میکنیم. سیسته. When the older sibling was at the current age of younger sibling. اگر برادر کلان به سن فعلی برادر خودش باشه، چی معنی؟ یک چند سال پشت میره. یعنی سن برادر کلان میگه 3 برابر سن برادر خودش خواهد بوده دمو وقت. ببینین این وضعیت فعلی از اینا، فعلی میگیم سیست وضعیت فعلی از اینا. از این سنش A است، از این سنش B است. چند سال قبل 30 سال قبل سن از این چی بوده؟ A منفی T بوده. از این چی بوده؟ B منفی T بوده. 30 سال قبل سن از این به سن برادر خوردش باشه، یعنی سن فعلی برادر خوردش B. خب when the older sibling was at the current age of younger sibling یعنی به سن B باشه. the age of older sibling was
یعنی B مساوی است به چی میشه 3 times the age of younger sibling 3 برابر B منفی T میشه B منفی T میشه خیلی از اینجا چند بر ما به دست آمد according to this what is the sum of the siblings age to the age خب 3B B مساوی است به 3B منفی 3T از اینجا 3T را به اون طرف انتقال بدیم 2B مساوی است به 3T میشه اصلا ما به این کار هم نداریم هیچ قسما احتیاج هم نیست خب اما احتیاج هم هسته چه قسم مرتون بگوییم ای 2B ما مساوی است به چی شد 3T شد بسیار خوب حالا اینجا تی را ما باید پیدا کنم این قسمت یک معادله نوشته کردیم A منفی T مساوی است به B نوشته کردیم A منفی T مساوی است به B اصلا B را به این طرف انتقال بدیم T را به این طرف A منفی B مساوی است به چی میشه T میشه A منفی B چند است 4 هسته خیلی T همیشه 4 یعنی A منفی B هیچ تغییر نمیکنه نه پس از اون لحاظ T هم 4 هسته T 4 باشه همه چیز خود به خود پیدا شد 2B مساوی است به چند است 3T است 3 4 12 از اینجا B مساوی است به چند است 6 است B 6 باشه از اینجا A منفی 6 مساوی است به 4 A مساوی است به چند 10 A مساوی است به 10 خب B 6 شد A 10 شد B 6 A هم 10 بسیار خوب از ما چی رو خواسته بود مجموعی از اینا رو خواسته بود نه A جمع B 16 اینه به این شکل سوال سیوم The sum of two siblings age is 30 when the younger sibling reaches the age of older sibling the older sibling will be 24 years old then how old is the younger sibling today خب بسیار خوب این قسمت ها رو پاک کنیم The sum of two siblings age is 30 years old A plus B is equal to 30 when the younger sibling reaches the age of older sibling خب A B باشه سنین فعلیشان when the younger sibling reaches to age of older sibling B جمع T سال به بعد ای به سن A میرسه و ای هم A جمع T میشه بسیار خوب T سال بعد the older siblings will be 24 years old خب ای چند میشه 24 ساله میشه then how old is the younger sibling A جمع T 24 ساله بسیار خوب B جمع T هم چند است B جمع T هم مساوی است به 24 است A جمع T هم 24 نه A جمع T 24 اشتباه شد A جمع T 24 است از اینجا A مساوی است به 24 منفی T گرفته میتونیم و یا که دیگه چی کار نوشته کنیم A مساوی است به 24 منفی T نوشته میتونیم 24 منفی T همه از اینا را از به یک جنس باید تبدیل کنیم که از این طریق حل از این را پیدا کرده بتونیم خب این را به می شکلش نوشته میکنیم از جنس T اینال B را هم از جنس T پیدا میکنیم این قسمت B جمع T است B جمع T مساوی است به 24 منفی T T به اون طرف بره B مساوی است به چند است 24 منفی 2T B مساوی است به 24 منفی 2T 24 منفی T مساوی جمع 24 منفی 2T مساوی است به چند C خب 3T مساوی است به چند است 48 منفی C 18 از اینجا T مساوی است به چند است 6 T 6 برآمد بسیار خوب T 6 برآمده باشه سن A پیدا میشه How old is the younger sibling از ما B را خواسته در اصل B 24 منفی 6 دو 12 میشه خیلی B ما مساوی است به 12 ساله بوده خب سوال پنجم حل کنیم سوال پنجم چه میگه سوال پنجم میگه که سوال چهارم شما حل کنین The sum of Kazim and Hatija's age is 48 Kazim and Hatija age is 48 Kazim plus Hatija is equal to 48 48 سال است when Hatija reaches Kazim's age زمانی که میگه ختیجه به سن کاظم برسه سن امروزی خو ختیجه جمع 30 سال
30 سال به بعد به سن کاظم میرسه و کاظم هم در می قدر مدت 30 سال اضافه میشه بالاش. The sum of their ages become 56. مجموع سنین از هر دو 56 میشه. خب بسیار خوب. در این قدر مدت کا جمع تی سن کی شد؟ سن کاظم کا جمع تی شد. کا جمع تی سن کاظم شد جمع اچ جمع تی سن کی میشه؟ سن خطیجه میشه. مساوی است به چند است؟ 56 است. 56. کا جمع اچ جمع دو تی مساوی است به چند است؟ 56 است. یه دو چند میشه؟ 48 میشه. جمع دو تی مساوی است به 56. خب از اینجا دو تی مساوی است به چند میشه؟ 48. 56 که 48 بره چند میمونه؟ 8. تی مساوی است به چند؟ 4. تی مساوی است به 4. این به این شکل تی چند شد؟ 4 شد. بریم به پروپرتی بعدی. پروپرتی بعدی چی میگه؟ از مجموع سنین میگه if the sum of the ages of n people is x today اگر مجموع سنین n شخص x باشه the t years later the sum of their ages will be x plus tn. خب معلوم دار است 30 سال بعد مجموع سنین امی قدر نفر n نفر n ضرب t میشه. چطور n ضرب t میشه؟ دلیل ازی به این خاطر است بی هر کدامش 30 سال پیش میره. مثال A داشته باشم B داشته باشم من بالای 2 نفر. امروز اینا چی است؟ A ساله و B ساله است. 6 سال به بعد 6 سال به بعد چی میشه؟ سن ازی A جمع 6 میشه. سن ازی چی میشه؟ B جمع 6. خب مجموع سنین امروزی از اینا A جمع B است. خب 6 سال به بعد چی شد؟ A جمع B جمع 2 دانه 6 شد. 2 دانه 6. اگر 2 نفر باشه 2 6. اگر n نفر باشه n 6. به این شکل پیش میره. یعنی در هر کدامش همو قدر سال اضافه شده میره. n شخص است نه؟ به خاطر به n شخص در هر کدامش تی سال اضافه شوه nt در کل اضافه میشه. اگر t years ago باشه یعنی تی سال قبل باشه the sum of their ages was یعنی چند سال قبل x منفی tn خواهد بود. اینه به این شکل. The sum of Bathurst and Utter's age is 18. Bathurst plus Utter's age is 18. The sum of Bathurst and Utter's age is 18. What will be the sum of their ages 4 years later? خب بسیار خوب. چی است؟ مجموع سنین از اینا امروز 2 نفره 18 است. خیلی چند سال به بعد؟ 4 سال بعد. 2 ضرب 4 2 ضرب 4 18 جمع 2 4 ما 8. 8 جمع 18 چند میشه؟ 26 میشه. به این شکل. The sum of ages of 2 children of a father is 20. مجموع سنین 2 طفل یک پدر 20 است میگه. If 2 years later the father's age will be 2 times the sum of the children's ages, how old is the father today? اگر 2 سال بعد سیستم فادر جمع 2 سال مساوی است به چند است؟ 2 برابر مجموع سنین طفلایش شوه. خب طفلایش امروز چند است؟ مجموع سنینشون 20 است. 20 جمع 2 سال بعد چون 2 طفل است 2 ضرب 2 هم لا میشه. F جمع 2 مساوی است به if 2 years later father's age will be 2 times the sum of the children's age, how old is father today? بسیار خوب. 2 times ای در کل 2 برابر مجموع سنین طفلایش میشه. 2 2 4 4 جمع 20 هم 24 24 ضرب 2 هم 48 میشه. خیلی دو رو به اون طرف انتقال بتم. F مساوی است به چند؟ 46. اینه در اول اینی 2 تایمز نوشته نکرده رفتیم. ای 2 بر مجموعه نوشته کردیم اما عمومی اینجا گفته که سن پدر 2 برابر مجموع سنین طفلایش میشه. او رو اجرا نکرده بودیم. آمدیم به سوال سوم. The age of
of a father and his two children, whom the elder is 2 years bigger than the younger. Sum is 34. The sum of a father and his two children. مجموع سنین 3 نفر است. Whom the elder is 2 years bigger than the younger. Sum is 34. مجموع سنینشان چند است؟ 34 است. Children plus father بگوییم خیلی باشه، یا که A جمع B جمع C نوشته کنیم که 34. فرض کنین A پدرشان باشه، B برادر کلان باشه، C هم خرد باشه. میگه whom the elder is 2 years bigger than. elder is 2 years bigger than the younger. B مساوی است به چی باشه؟ C جمع 2 باشه. B مساوی است به 2 سال بزرگتر است. If 2 years later the ratio of the sum of the children's ages to the age of the father will be 1/4. How old is the father today? اگر 2 سال بعد اگر 2 سال بعد sum of the children's age 2 سال بعد چی میشه؟ B جمع C جمع 4 میشه. مجموع سنین ارزو to the age of father به سن پدر A جمع 2 مساوی است به چند است؟ 1/4 است. از روی ازی سن پدر رو پیدا کنیم. میگه بسیار خوب، ما یک کار باید بکنیم، همه از اینا رو به یک مجهول تبدیل کنیم. این B جمع C است نه ده اینجا. A رو به اون طرف انتقال بدیم، همه از اینا رو از جنس A نوشته کنیم. B جمع C مساوی است به چی میشه؟ 34 منفی A میشه. 34 منفی A. این را استفاده میکنیم ده اینجا. در جای B جمع C ده اینجا 34 منفی A نوشته میکنیم. 34 جمع 4 38 منفی A بر A جمع 2 مساوی است به 1/4. از اینجا ضرب بزنیم طرفین وسطین. A جمع 2 مساوی است به 4 8 32 3 حاصل 4 3 12 و 3 152 منفی 4A. 4 به این طرف، 2 به این طرف، 5 مساوی است به 150. A مساوی است به C. C شد. از ما چی را خواسته بود؟ سن پدر خواسته بود. بله، سن پدر C پیدا شد. درست است. به این شکل سوال 4 باز هم میمانیم. سوال 5 میبینیم. The sum of the ages of two children of a 40 years old father is 14. یک پدرش 40 ساله را مجموع سنین اولادایش 14 است. How many years later will 3 more than the father's age be equal to twice the sum of the children's age? خب چند سال بعد میگه سن پدر جمع 3 مساوی میشه به 2 برابر مجموع سنین اولادا میشه. خب یک کار میکنیم. 14 جمع چند طفل داره؟ 2 طفل بود. 2t مساوی است به چند؟ 2 برابر از این. سن پدر هم 40 هست. فعلا 40 جمع t جمع 3. How many years later will 3 more than the father's age? 3 more than father's age. Father's age plus 3 more than 3 است. Will be equal to twice ده. بسیار خوب. از این سن پدر 40 جمع t شد. به خاطر من اینجا زیاد چی میگن دوباره تکرار کردم براتون. خب 40 جمع t باز جمع 3 جدا هسته، یعنی 3 more than هسته. او را میخواستم یادآوری کنم. 43 جمع t مساوی میشه به چی هسته؟ 14. 2 14 ما 28 جمع 4t. 4t به این طرف انتقال پیدا کنه. 3t مساوی است به چند هسته؟ از 43 که 28 بره چند میمونه؟ از 43 که 28 بره 3t مساوی است به چند هسته؟ از 13 که 8 بره 5. خب اینجا از 3 که 2 بره چند؟ 1. t مساوی است به چند هسته؟ t مساوی است به 5 هسته. اینه به این شکل t 5 برآمد. How many years later تعداد امو سالا را خواسته بود که 5 هسته.
به این شکل اینجا رساندیم. پروپرتی نوره روز آینده انشالله ادامه میتیم. A person who is x years old today will be x plus t. گرچه اینا را هم کار کردیم، خب فرق نمیکنه، بازم روز آینده انشالله پروپرتی نوره هم کار میکنیم. درس خوب و خوش امروز. سلام علیکم.